درود بر همراهان عزیز مجموعه حساب تو یو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به قسمت ششم از فصل دهم. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما فروش و انواع اونه. در این جلسه قراره که خارج از حوزه و مبحث حسابداری رویداد فروش رو از ابعاد دیگه‌ای بررسی کنیم. ببینیم که این رویداد فروشی که در کسب و کارها اتفاق میفته در چه دسته‌بندی‌های خاصی قرار میگیره. دسته‌بندی‌هایی که خب دونستنش خیلی به شما کمک میکنه درک بهتری از فروش و تجزیه و تحلیل رویداد فروش روی حسابداری هم داشته باشین و اصطلاحاتیه که خب شما به عنوان یک حسابدار وقتی وارد یک کسب و کار میشید بهتره که اونا رو بدونید. این جلسه رو شروع میکنیم با تعریف فروش. فروش واقعا چیه؟ رویداد فروشی که اتفاق میفته در واقع اگه بخوایم یه تعریفی ازش داشته باشیم اون رویداد چیه؟ چه اتفاقی میفته که این رویداد شکل میگیره؟ فروش معامله‌ایه بین شخص خریدار و شخص فروشنده. در این معامله فروشنده موظف مقدار مشخصی کالا یا خدمات رو در یه تاریخ مشخص با یه مبلغ مشخصی به فروشنده ارائه کنه. در عوض هم فروشنده خب بر اساس فاکتور فروشی که دریافت میکنه و مبالغی که دریافت میکنه موظف میشه بعد از اینکه کالا یا خدماتش رو دریافت کرد اون مبلغ رو به فروشنده پرداخت بکنه. فروش مدل‌های مختلفی داره. یعنی ما اگه بخوایم عملیات فروش رو در یه سازمان پیش ببریم میشه گفت دسته‌بندی‌های خاص خودش رو میتونه داشته باشه. یه فروش میتونه از زوایای مختلف بهش نگاه بشه و از زوایای مختلف دسته‌بندی بشه و در واقع خیلی کمک میکنه به تیم‌های مختلف که در شرکت‌ها مستقرن بتونن گزارش‌های مختلفی بگیرن و شما هم به عنوان حسابدار بهتره که اینا رو بدونید. اولین دسته‌بندی که از فروش‌ها میتونیم داشته باشیم بر اساس نوع تصفیه‌شونه که قبلا هم بحث کردیم در رابطه باهاش، تصفیه‌های مختلفی که وجود داره. دومین مدل نوع مصرف کننده است. سومی حجم فروشه. حالا دسته‌بندی هایی که بر اساس حجم فروش میتونه شکل بگیره من در اسلایدهای بعدی حتما بازش میکنم که با هم دیگه ببینیم منظور از حجم فروش چیه. چهارمین دسته‌بندی نوع مشتریه. پنجمیش میشه موقعیت جغرافیایی. ششمیش میشه مالیات. هفتمیش میشه کانال ورودی و هشتمیش میشه مبنای نقدی و تعهدی. میخوام تو این جلسه این 8 آیتم رو براتون با دیتیل باز بکنم، به معنا و تعریفشون بپردازیم تا خب دونستن اینا به شما یه درک بالاتر و بهتری نسبت به رویداد فروش و حسابداری فروش بده. بریم سراغ اولین گزینه، نوع تصفیه. خب اگه بخوایم فروش رو بر اساس نوع تصفیه دسته‌بندی کنیم، دسته‌هایی مثل فروش نقدی، فروش نسیه، فروش اقساطی، فروش با پیش دریافت و به صورت امانی، فروش امانی، حالا یا ارسال کالای امانی، میتونیم این دسته‌بندی‌ها رو داشته باشیم ازش که هر کدوم از اینا تعریف‌های خودش هم میتونن داشته باشن. مثلا رو فروش نقدی مشتری پس از نهایی شدن رویداد فروش مبلغ فاکتور رو به صورت کامل پرداخت میکنه. یا تو فروش نسیه مشتری پس از نهایی شدن فروش بخشی از مبلغش رو ممکنه پرداخت بکنه و بخشیش رو به آینده موکول کنه و در آینده پرداخت بکنه. در فروش اقساطی مشتری پس از نهایی شدن فروش بخشی از مبلغ رو پرداخت میکنه و بخشیش رو تو تاریخ مشخصی در آینده یا تاریخ‌های مشخصی در آینده پرداخت میکنه. تو فروش با احتساب پیش دریافت مشتری قبل از نهایی شدن فروش از در راستای پیشبرد عملیات فروش مبلغی رو زودتر از موعد پرداخت میکنه. بچه‌ها ببینید پیش دریافت که ما از مشتریامون میگیریم بابت فروش کالا اینجوریه که قبل از نهایی شدن فروش ما یه مبلغی رو میدیم و هنوز فاکتور فروشی برای ما صادر نشده. در فروش امانی هم قبل از نهایی شدن عملیات فروش کالاها به محل مشتری به صورت امانی ارسال میشه و پس از اون که مشتری درخواست خودو نهایی کرد فروش انجام میشه.
حالا شاید بگید که اینا دقیقاً دونستنش از نظر حسابداری چه فایده‌ای داره برای ما. ببینید خب تو هر کدوم از این فرایندا نحوه ثبت رویدادها میتونه متفاوت باشه. مثلا ما تو مدل اول که نقدیه، خب اگه بخوایم از دید یه حسابدار بهش نگاه کنیم، ما یه سند حسابداری فروش میزنیم، بعد یه سند حسابداری تسویه میزنیم، یه سند خروج انبار هم میزنیم و تمام. ولی در مورد دوم ما خب سند فروشمون رو میزنیم، خروج انبارمون هم میزنیم، ولی یه دونه تسویه نمیزنیم. یه تسویه‌ای که هنوز ناتموم مونده رو میزنیم و یه دونه هم ممکنه در تاریخ‌های آینده تسویه بشه، اون رو هم باید بزنیم. یعنی از نظر حسابداری هم تفاوتشون رو میتونین ببینید. یا تو فروش اقساطی هم به همین شکل، مثل نسیه ممکنه اول یه مبلغ اولیه‌ای دریافت بشه، ولی باز برخلاف نقدی که همش تسویه میشه، در بازه‌های مختلف زمانی قسط به قسط اینا تسویه ها انجام میشه و سندهای تسویه‌مون تعدادش متفاوته. که مثلا تو پیش دریافت ما به عنوان حسابدار قبل از اینکه سند فروش و طلبی از مشتریمون بخوایم ثبت بکنیم، یعنی فروشمون رو بستانکار کنیم و حسابهای دریافتنیمون رو بدهکار کنیم، میایم اول یه پیش دریافت میگیریم. پیش دریافتم خب من قبلتر توی توضیحات کدینگ حسابداری بهتون گفتم، وقتی ما از یه شخصی پیش دریافت میگیریم، یه پیش دریافت میشه یه نوع بدهی ما به اون شخص. چرا؟ چون ما هنوز کالا یا خدمات رو به اون شخص تحویل ندادیم ولی پولی گرفتیم، پس این پول میشه یه جور بدهی و در حساب پیش دریافت ذخیره میشه. یا تو فروش امانی ما قبل از اینکه فاکتور رو بزنیم یا تسویه انجام بدیم، خروج انبار محصولمون رو میزنیم. خروج انبار میزنیم و کالاها رو اول میبریم تو حساب کالاهای امانی ما نزد دیگران. بعد از اینکه فروش نهایی شد تازه از اون حساب خارجش میکنیم، فاکتورش رو میزنیم، تسویهش رو میزنیم و خروج انبار نهاییش رو هم، البته خروج انبارش که خورده، فقط از حساب امانی دیگه خارجش میکنیم. که حالا نمونه اسنادش رو در آینده خواهیم داشت. صرفا اینجا خواستم بگم اگه من دارم انواع مدل ها رو میگم، خب این مدل ها قراری که روی نحوه ثبت سند شما هم تاثیر بذارن. تازه الان ما اولین آیتم های دیگر هم بگم باز یکم بهتر متوجه میشین. بریم سراغ بخش دوم. ما فروش بر اساس نوع مصرف کننده رو به دو دسته B2C بیزینس تو کانسیومر یا کسب و کار به مصرف کننده نهایی و B2B یا بیزنس تو بیزنس یا کسب و کار به کسب و کار میتونیم دسته بندی کنیم. من یه سری اسلاید آماده کردم تا بتونم به صورت تصویری تعریف این دوتا رو بهتون آموزش بدم. یه شرکتی رو فرض کنید که کارش واردات ذرته. ذرت رو از خارج از کشور وارد میکنه و در نهایت به یه سری شرکت‌های داخلی میفروشه. یکی از این شرکت‌هایی که مشتری شرکت واردات ذرتن، شرکت پخش محسنه. پخش محسن ذرت‌ها رو از این شرکت میخره، خودش میفروشه به یه سری بنکدار یا عمده فروش. عمده فروشا ذرت رو از پخش محسن میخرن، خودشون میفروشن به سوپرمارکت‌ها. سوپرمارکت‌ها بعد از خرید ذرت اونا رو میفروشن به مشتری هایی که مصرف کننده نهایی هستن. در واقع ما هستیم میریم سوپرمارکت، خریدای روزمره‌مون رو انجام میدیم. حالا کاری نداریم این ذرت بسته‌بندی فله اساسا با این جزئیاتش کاری نداریم. میخوایم از نظر B2B و B2C بودن این فرایند رو بررسی کنیم. ما اینجا در ابتدا شرکت واردات ذرت رو با نقش بیزینس داشتیم، پخش محسن رو با نقش بیزینس، بنکدار با نقش بیزینس، سوپرمارکت با نقش بیزینس و مصرف کننده نهایی با نقش کانسیومر یا مصرف کننده. خب این تا اینجا فکر کنم همه چیزو براتون شفاف بکنه که این نقش ها هستن که باعث میشن فروش B2B و B2C شکل بگیره. مثلا در اینجا ما اگه بخوایم ببینیم کدوم یکی از این فروش ها B2B یا B2C میتونیم بگیم اولی که شرکت به شرکت یا بیزینس به بیزینس بود B2B، دومی که از پخش محسن به بنکدار بود B2B، از بنکدار به سوپرمارکت B2B، از سوپرمارکت به مصرف کننده B2C. بچه‌ها ببینید اینجا تو این نوع فروشا هدف خرید ذرت توسط پخش محسن از شرکت واردات ذرت این بود که بخره و بفروشه.
هدفش مصرف نبود. بونکدارم همینطور. بونکدارم وقتی از پخش محسن خرید نمیخواست خودش مصرف کنه، میخواست بفروشته. سوپرمارکت هم همینطور. ولی مایی که این ذرت رو میخریم با هدف اینکه بخوایم ذرت رو بفروشیم نمیخریمش، با هدف اینکه بخوایم مصرفش کنیم میخریمش. آره اگه ما حتی به عنوان یک انسان هم بریم ذرت رو با هدف اینکه بخوایم بفروشیم بخریم، باز ما هم میشیم بیزینس و اون فروش تبدیل میشه به بی تو بی. اینو یادتون باشه. صرفا اینکه سمت چپی ها ساختمون هستن و سوپرمارکت و بنکدار و شرکت دلیل بر بیزینس بودنشون نیست. یک شخص حقیقی هم میتونه بیزینس باشه اگه اون ذرت رو از سوپرمارکت بیاد با هدف اینکه بخواد به یه شخص دیگه بفروشه بخره. ولی مادامی که بخواد بخره و خودش مصرف بکنه، استفاده بکنه، میشه مصرف کننده نهایی و فروش از بی تو بی تبدیل میشه به بی تو سی. خب این تا اینجای کار. یه مورد جدیدی هم که میخوایم اینجا یاد بگیریم بچه‌ها، این شکلی که الان دارید میبینین در واقع ما بهش میگیم زنجیره تامین ذرت. حالا نمیگم واقعا همین شکلی ها، اینا که همش یه چیز فرضیه، ولی اگه یه جا شنیدین اصطلاح سپلای چین یا زنجیره تامین رو بدونید که به این میگن زنجیره تامین، به زنجیره از معاملات و خرید و فروش های یک کالا که از مبدأش شکل میگیره تا برسه به مصرف کننده نهایی، بهش میگن زنجیره تامین. خب امیدوارم که مفهوم B2B و B2C رو یاد گرفته باشید. بریم سراغ مورد سوم، حجم فروش. ما فروش هامون رو میتونیم بر اساس حجم فروش هم دسته‌بندی کنیم. اولین دسته‌بندی میشه فروش هایی که در واقع دسته خرده فروشی قرار میگیرن و فروش هایی که در دسته عمده فروشی قرار میگیرن. تعریف خرده فروشی و عمده فروشی: خرده فروشی به فروش هایی که با حجم پایین در یک صورت حساب اتفاق میفته، ولی فروش عمده فروش با حجم بالا در یک صورت حساب. ببینید میگم در یک صورت حساب یعنی چی؟ یعنی ممکنه به فرض مثال یه فروشگاه، یکی از شعب فروشگاه‌های شهروند که خیلی بزرگن و عریض و طویل و گسترده هستن، خب مقدار فروش بالایی داشته باشه، ولی دلیل بر این نیست که عمده فروش محسوب بشه، چون صورت حساباشو ببینید همه برای مصرف کننده نهایی هست، همه به اندازه خودشون میخرن و شعب فروشگاه‌های شهروند با اینکه خیلی بزرگ هستن عمده فروش محسوب نمیشن، بلکه خرده فروش محسوب میشن. عمده فروش بودن و خرده فروش بودن یه نکته خیلی مهم. دلیل بر این نیستش که ما بیشتر میفروشیم یا کمتر میفروشیم. ممکنه یه فروشگاه خرده فروشی گردش بسیار بالاتری از یه عمده فروش داشته باشه. صرفا اینجا اون مدل فروشه که میخوام بهتون توضیح بدم. اگه در یه صورت حساب تعداد بالا با تخفیف بالا با قیمت پایینتر قرار گرفت میتونیم بهش بگیم فروش عمده، ولی اگه نه به مصرف کننده نهایی میفروشیم، صورت حسابا با حجم پایینه، اون میشه خرده فروشی. مدل چهارم که فروش درش قرار میگیره نوع مشتریه. نوع مشتری یعنی چی؟ ببینید مگه ما الان B2B B2C بررسی نکردیم که دوباره نوع مشتری آوردیم وسط؟ اون از نظر مصرف داشت به قضیه نگاه می‌کرد بچه‌ها. من اونجا نوشته بودم نوع مصرف کننده. آره نوع مصرف کننده. یه جا بود می‌خرید که بفروشه، یه جا بود می‌خرید که مصرف کنه. اینجا نوع مشتری رو می‌خوایم از یه زاویه دیگه بهش نگاه کنیم. از این زاویه که ما ممکنه توی کسب و کار یه سری مشتریای عادی داشته باشیم، مشتریایی که ما رو پیدا میکنن ازمون خرید میکنن، یا ما پیداشون میکنیم با تبلیغات باز میان ازمون خرید میکنن. یه سری مشتری‌ها رو بهشون بگیم ویژه. به فرض مثال مشتری‌هایی که از ما چند بار خرید میکنن، مشتری‌هایی که ما میشناسیمشون، مشتری‌هایی که ما رو به رقبا ترجیح میدن، همیشه میان از ما خرید میکنن. و خب یه دسته‌بندی بر خودمون درست میکنیم، این مشتری‌ها رو میبریم توی یه جایی به اسم مشتریای ویژه. اصطلاحاً مثلا کسب و کارا یه چیزی دارن به اسم باشگاه مشتریان. باشگاه مشتریان یه پنل کاربریه که لیست مشتری‌ها داخلشه، آدرس مشتری‌ها، اسم مشتری‌ها، شماره تلفن مشتری‌ها، و اونجا ممکنه یه سری امکانات خاصی رو در اختیار مشتری‌های یه سازمان قرار بده. حالا بعداً خواستید در رابطه با باشگاه مشتریان سرچ بکنید. و یه مدل مشتری دیگه میتونیم بگیم همکار. اما آیا به همین خط میشه مشتری عادی ویژه همکار؟ نه بچه‌ها. خب میتونه هر کسب و کار با توجه به ماهیت کار خودش نوع مشتری های خاص خودش رو داشته باشه. مثلا
میتونه یک کسب و کار نوع مشتری نمایندگی داشته باشه، نوع مشتری VIP داشته باشه، نوع مشتری های مختلفی که بسته به یک کسب و کار میتونن به وجود بیان و هر میتونیم یعنی دسته‌بندی برای خودمون بسازیم. صرفا ذهنتون رو باز محدود به چیزایی که من مینویسم نکنید و خودتون باید یه ابتکار عملی تو ذهنتون داشته باشین و یه تجربه‌ای به دست بیارید بتونین دسته‌بندی‌های مختلفی شکل بدین. مثلا من خودم برای مشاوره به شرکت‌های مختلف که میرم هیچ وقت نمیام یه چهارچوب از قبل آماده شده یا بهشون پیشنهاد بدم. همیشه کارم اینه که میرم اول دقیقاً بررسی میکنم فراینده کسب و کار رو و صحبت‌های مشتری‌ها رو میشنوم، صحبت‌های مدیر کسب و کار، مدیر مالی کسب و کار، حسابدار یا مدیر فروشش، اینا رو همه رو میشنوم. در نهایت ازشون یه سوال میپرسم، خب شما میخواین چیکار کنین؟ نیازتون چیه؟ بر اساس نیاز میام پلن‌های مختلفی بهشون پیشنهاد میدم و اونجوری نیست که از قبل یه چیزی آماده داشته باشم و ارائه بدم. هر چیزی بر اساس یک کسب و کار به صورت انحصاری ساخته میشه، بهشون داده میشه. حالا اینکه اونا چیان، من توی کسب و کار دیگه‌ای هم فعال هستم، اونجا یه سری خدمات استقرار و پیاده سازی نرم افزارهای مالی داریم که اونا رو انجام میدیم. معمولا خیلی نمیخوام وارد دیتیلش بشم، کلی میخوام بگم که هر شرکتی چارت و ساختار خودش رو داره و نمیشه مدل از قبل مشخص شده ای براش گذاشت. اما مدل دیگه‌ای که فروشامون رو میتونیم درش تقسیم بندی کنیم موقعیت جغرافیاییه. حالا این موقعیت جغرافیایی میتونه به دو آیتم فروش داخلی و فروش خارجی منجر بشه که خب از نظر مالیات هم خیلی مهمه. یعنی ما شاید اگر فروشمون به کل کشور باشه، جدا کردن فروش‌های استان تهران و استان مشهد الزامی از نظر سازمان امور مالیاتی برای ما نداشته باشه. ولی وقتی یه شرکتی فروشش به صورت بین المللی انجام میشه، هم فروش داخلی داره برای مشتری‌های ایرانیش، هم فروش خارجی داره به کشورهای دیگه، اینجا بچه‌ها باید حساب معین فروش داخلی و خارجی رو به خاطر بحث‌های مالیاتی حتما تفکیک کنید. البته فعلا نگران نباشید، فعلا دارم اینا رو بهتون توضیح میدم، ولی خب مثلا یه دوره پیشرفته‌ای خواهیم داشت به اسم بازرگانی خارجی. اونجا در رابطه با واردات، صادرات صحبت خواهیم کرد و اونجا مطالب بسیار گسترده‌تری رو بهتون توضیح میدم. فقط اینجا تو ذهنتون داشته باشین که ما از نظر حسابداری هم جدای از کار بیزینسی و گزارشات باید اینا رو از هم دیگه تفکیک کنیم. مدل دیگه ای که فروش رو میتونیم دسته‌بندی کنیم و تفکیک کنیم، گروه بندی کنیم، از نظر مالیاته. ما یک سری فروش‌های رسمی ممکنه داشته باشیم و یک سری فروش‌های غیر رسمی. البته بچه‌ها بگم فروش غیر رسمی از نظر قانون مالیات کشور ایران کاملا یه چیز غیر قانونیه و قطعا وقتی سازمان امور مالیاتی به این قضیه پی ببره با شما برخورد بسیار شدیدی میکنه، جریمه‌های خیلی سنگینی داره. ولی از اونجایی که میگم این دوره‌ایه که نزدیک بازار کاره و شما قراری که وارد بازار کار بشین، دوست دارم قبل از این که این رو از صاحب کسب و کار بشنوید که یه سری فروش‌ها غیر رسمیه، از خود کلاس آموزشیتون اینو بفهمین که ما یه سری فروش‌ها داریم غیر رسمیه، قرار نیست به سازمان امور مالیاتی گزارش بشه و این کار به شدت کار ریسکی فرار مالیاتی محسوب میشه و برای شما یا اون کسب و کار میتونه عواقب سنگینی داشته باشه. برای همین پیشنهاد میکنم که سعی کنید اگه به عنوان حسابدار جایی مشغول شدین، کار رو به صورت تمیز و روال عادی انجام بدین و سعی نکنید که با یه سری ترفندا و یه سری موارد فرار مالیاتی انجام بدید و در نهایت اگه سازمان امور مالیاتی متوجه بشه برخورد خیلی بدی با اون کسب و کار انجام میده. میخوام اینو بدونید که غیر قانونیه و این غیر قانونی بودنش رو بدونید و به هر حال اگه دانشتون رو روی این قضیه بالا ببرید از انجامش تو آینده خودداری میکنید، یا اگه بخواید انجام بدید حداقل آگاهانه انجام میدید و عواقبش رو به جون میخرید. خب مدل بعدی مدل کانال ورودی دسته‌بندی فروش‌ها بر اساس کانال ورودی. کانال ورودی یعنی چی؟ یعنی اون مشتریه از چه کانالی در واقع ما رو پیدا کرده. ما یه سری فروش‌ها داریم مستقیمه، یه سری فروش‌ها داریم غیر مستقیمه.
فروش مستقیم یعنی ما خودمون مشتری رو پیدا کردیم یا مشتری مستقیم اومده سراغ ما و از ما درخواست کالا و خدمت کرده. یه سری فروش هم داریم غیر مستقیمه، یعنی فروش اول میتونیم بگیم فروش بدون واسطه، فروش دوم فروش واسطه. واسط یعنی چی؟ واسط بازاریاب یا اصطلاحاً میتونیم بگیم دلال. اینا اشخاصی هستن که خودشون مشتری دارن، مشتریا میرن به اونا میگن، اونا میان از ما میخرن، بعد با یه قیمت بالاتری به مشتریشون میفروشن. این میشه فروش غیر مستقیم اگه بخوایم بیزینسی بهش نگاه کنیم. بچه‌ها خیلی از این توضیحات ربطی به حسابداری نداره، صرفا دارم بهتون توضیح میدم که در رابطه با فروش اطلاعاتتون بالا بره. و از نظر مبنای نقدی و تعهدی ما فروش با مبنای نقدی داریم، از نظر حسابداری فروش با مبنای تعهدی داریم که در ثبت حسابداری با هم تفاوت دارن، ولی در استانداردهای حسابداری ایران مبنای تعهدی بچه‌ها پذیرفته شده. تا اینجای کار ما مبنای نقدی و تعهدی رو فکر کنم بهتون چند باری در چند اپیزود توضیح دادم یا به هر حال از کنارش رد شدیم، ولی چیزی که در استانداردهای حسابداری ایران پذیرفته شده و شما باید انجامش بدیم مبنای تعهدیه. مبنای تعهدی چی بود؟ خیلی سریع بخوام بگم، همون فروشی که ما سند فروشمون رو میزنیم فروش بستانکار، حساب دریافتنی از آقای فلانی بدهکار، موقع تصویه میگیم حساب دریافتنی بستانکار، مثلا بانک بدهکار اگه از بانک پولو گرفتیم. این میشه فروش تعهدی. هر چند که پولشو نقدی داده، یعنی همون موقع داده، بازم این ثبتو میذاریم. ولی مبنای نقدی چی میگه؟ میگه فروش بستانکار بانک بدهکار. خب کی بود که از اون جنس خرید؟ معلوم نیست. چون معلوم نیست، خب از نظر سازمان امور مالیاتی هم این مقبول نیست و تو استانداردهای حسابداری ایران هم این رد شده. احتمال خیلی زیاد تو استاندارد حسابداری خیلی کشورها هم استفاده نمیشه، چون چند تا ضعف داره. یکی گزارش دهی رو خیلی پایین گنگی میکنه و دوم این که حساب کتاب رو برای خود مجموعه هم خیلی به هم ریختگی ایجاد میکنه یا حسابا خیلی حساب گسسته‌ای نیستن. دیگه بهتون گفتم قبلا مبنای تعهدی نقدی رو، ولی بدونید که کلا شما باید تعهدی کار کنید. خب بچه‌ها این ویدیومون هم تموم شد. امیدوارم که ویدیوی خوبی رو با هم دیگه پشت سر گذاشته باشیم، براتون مفید بوده باشه. لطفاً ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنین. اولین جایی که ویدیوها به صورت کامل قرار میگیره کانال یوتیوب، اینستاگرام، گروه تلگرام، وبسایت حساب تویوب هم میتونید دنبال کنین. پیشنهاد میکنم داخل وبسایتمون هم وارد بشین، سر بزنین بخشای مختلفش رو، اونجا هم ویدیوها رو قرار میدیم برای دوستانی که از VPN نمیتونن استفاده کنن، میتونن داخل وبسایت هم ببینن. ولی اگه VPN دارید و دوست دارید از حساب تویوب حمایت کنید، داخل همون یوتیوب تماشا کنید. بچه‌ها در قسمت قبلی ما انواع قراردادهای فروش رو داشتیم، در این قسمت مدل‌های مختلف و دسته‌بندی‌های مختلف فروش رو داشتیم. از قسمت بعدی نمونه اسناد حسابداری فروش رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم. قسمت بعدی دیگه عملاً وارد میشیم به حوزه عملیاتی فروش. رویدادهایی رو من براتون آماده کردم، هرچند توی نمونه اسناد رویدادهای زیادی نداریم، صرفاً می‌خوام مدل‌های مختلف رو بهتون توضیح بدم، ولی دیگه اسناد مختلفی براتون آماده کردم و اونا رو تو نرم افزارم براتون ثبت می‌کنم تا کم کم تمرینات حسابداری فروشمون شروع بشه. قسمت‌های آخرم که دیگه کلی تمرین داریم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدایا رو نگهدارتون.